به کانال من خوش اومدین. امروز میخوام گیتار جدیدمو بهتون معرفی کنم. این گیتار خیلی برای من با ارزشه چون مال سال 1974 هست، 74 واقعی. چون بعضی سازها هستن که ریشوی در واقع اون مدل هستن، یعنی تحت سال مثلا اون 52 60 70 مثلا تولید میشن، ولی این مال خود 1974 فکر میکنم 47 سال پیش میشه و این برند اسمش از گیلد. این کمپانی سال 1952 تأسیس شده توسط آلفرد رانج و هم خیلی به در واقع میشه گفتش که گیتار آکوستیکاش خیلی معروفه، مثلا نوازنده‌ای مثل برایان می، اسلش استفاده میکنن، حتی اسلش فکر میکنم یه الکتریک دابل نک گیلد هم داشته باشه. هم گیتار بیساش خیلی معروفه، مثلا همین چند وقت پیش داشتم میدیدم که گروه اسمایل، گروه در واقع جدید تام یورک و جانی گرین بود، گیتار بیسش گیلد بود و این ساز در واقع مدلش هست S100 مال 1974 در واقع. و یه نکته خیلی جالبی که داره اینه که هیچ چیز هم عوض نشده. من خوش شانسم که این سازو دارم. حتما تا آخر ویدیو با هم باشین چون میخوام از تمام قسمتاش ویدیو بذارم ببینین که چقدر قشنگ کار شده. مثلا ده 70 شیل کردن پیکاپو خیلی تمیز، سیمپیچی خیلی تمیز و نابا خیلی گیتار سایلنتی هسته. چون معمولا گیتار وینتیج معروفن به این که یه نویزی هستش، سر و صدای اضافی، ولی خیلی این ساز مدرن هستش، یعنی با توجه به سال تولیدش خیلی داشتن مدرن فکر میکردن. پیکاپا خیلی کاراکتر زیادی دارن، خیلی برام جدید صداش، شبیه هامباکرایی که حالا داشتم نیست که حالا حتما صداش میشنوین. 2 تا ولوم داره، پیکاپ بریج و پیکاپ نک 2 تا ولوم دارن هر کدومشون و 2 تا تون دارن. 3 حالت سویچشه، یه سویچ فیز هستش که خیلی جالبه این کاراکترش، من تا حالا هم چیزی رو تجربه نکرده بودم. این سویچ در واقع روی پیکاپ میدل تاثیر میذاره، یعنی وقتی پایین باشه در واقع یکی از پیکاپ ها رو قطع میکنه صداشو و رو حالت میدل کاراکتر صداییش و از فیز که خارج میکنی دوباره این پیکاپ ها به هم وصل میشن. و 22 فرت، بدن ماهاگانی، چوبش ماهاگانی، فینگربورد روزوود، فرت ها قطعا جامبو، نات استخون، هیت ماشین خودش. پیکاپ های خود گیلد هستش، یعنی در واقع کاراکتر در واقع صدایی خودش هم داره. نمیتونم بگم که شبیه چه نوع پیکاپ هایی هستن، ولی این دسته از گیتارها یا مثلا گرچ میشه گفتش که پیکاپ های مناسب فرق خودشو داره. یه سری از شاگردان و دوستام که حالا این سازو دست من دیده بودن خیلی مقایسه میکردن و میپرسیدن که گیبسون SG بهتره یا گیلد SG بهتره. بازم میگم یعنی ساز کلن یه چیز سلیقه‌ایه، ولی من چون SG گیبسون هم تست کردم از این کاراکتر بیشتر خوشم اومد. یعنی نک خیلی خوش دست، خیلی راحته توی زدن و فاصله سیم برای دست راست بین سیم زدن ها خیلی راحته و خیلی به قول معروف ایزی تو پلی میگن، حالا خیلی راحت میشه باهاش ساز زد. مدلای جدیدش هم من شنیدم که حالا یه سری از لایناش کره هستش، چین میزنه، ولی خب اصلش خب اگر گیر بیارین که آمریکایی هست، خیلی سازهای خوش ساخت و خوش کیفیتی هستن. نکته بعدی که راجع به ساز میخوام بگم خیلی جالبه، طراحی بریجشه که این کج بودن بریجه باعث میشه که خیلی اینتونیشن دقیقی داشته باشین توی این قسمت دسته. یعنی این ایده که اون سال اومدن این حرکتو کردن خیلی جالب بوده، چون الان دیگه دیدین احتمالاً سازهای جدیدایی که داره تولید میشه، گیتارهای حالا مدرن، یه سریاشون مالتی اسکیل هستن و این کج بودن فرت به خاطر خیلی کوک دقیقه که به شما میدن و این طراحی بریج خیلی جالب بوده که مثلا این برند داشته روی این بریج کار میکرده اون سال و صدای خیلی باحالی هم میده. مثلا اگر که
نچرال هارمونیک بخوای اینجا بزنی خیلی جالب میشه. یا مثلا میشه مثل ومیوار باش رفتار کرد، یا حساسیت خودشو. خیلی باحاله. خب بریم صدای پیکاپ ها رو بشنویم. اول صدای پیکاپ بریج. میدل پیکاپ. نک پیکاپ. میدل پیکاپ با سویچ فیز. تونشون رو بشنویم. تون بریج. صدای درایوش رو بشنویم. میدل. نک. خب یه چیز جالب راجع به هارد کیسش بهتون بگم. اول که از قفلش کاملا مشخصه که یه سفر زمان داشته، خیلی نوستالژیکه. بعد داخل خود هارد کیس یه کد داره که نشون میده هارد کیس هاشون با توجه به حالا سریال نامبر ساز کد مخصوص خودشو داشته و انقدر حرفه‌ای بودن واقعا خیلی جالبه، آدم تحت تاثیر قرار میگیره. خب بریم سراغ سیستم الکترونیک ساز که ببینیم دهه 70 چجوری کار کردن و راجع به اون شیلدی هم که صحبت کردم ببینیم.
خیلی جالبه که اون سال شیلد کردن و برای همین هم هست که خیلی گیتار سایلنتیه، یعنی هیچ صدای اضافی شنیده نمیشه. و اینم سریال نامبری که اون سال در واقع تولید شده. یه نکته‌ای که سازای وینتیج، سازای قدیمی دارن اینه که انقدر کاراکتر دارن، انقدر حس دارن که موقع نوازندگی بهت ایده میده. یعنی چه موقعی که داری تم میسازی، آهنگسازی میکنی، یا مثلا داری به عنوان یه سشن پلیر داری برای یک موزیکی گیتار طراحی میکنی. برای همین نقش ساز، کاراکتر ساز خیلی این وسط میتونه مهم باشه. اتفاقا من توی ویدیوی مربوط به سشنم این توضیح رو دادم که کاراکتر ساز خیلی میتونه تو ایده ها کمک کنه. مرسی که تا آخر ویدیو با هم بودین. ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنین، حمایت کنین و زیر پستم نظری، پیشنهادی، چیزی دارین برام بنویسید. دمتون گرم.